ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. در گفتار پیشین ما به جای رسیدیم که زنگه شاوران به نزد شاه گروگان بود و نامه کاووس را به افراسیاب آورد. افراسیاب چون نامه کاووس را خواند دلش پردرد شد و سپهدار خود پیران را پیش خواند، از گفتار خام کاووس و کار سیاووش سخن راند. پیران او را تسلی داد که کاووس پیر شده و سیاووش هنوز جوان است. اگر شاه رای بلند دارد به سیاووش نامه فرستد، او را چون فرزند نوازش کند و دخترش را بدهد و از کشورش به او جای سزاوار اهدا کند، زیرا سیاووش از تخت و کلاه دست کشیده و شاید به این واسطه دو کشور از کینه برآسایند. افراسیاب را این رای زنگه خوش آمد و به سیاووش نامه نوشت که او را فرزندوار عزیز می دارد تا از گیتی یادگار او باشد و اگر سیاووش با پدر آشتی کند باز ایران قلمرو او خواهد بود. افراسیاب نامه را مهر زد و به زنگه داد تا زودتر به سیاووش برساند. زنگه شاوران نامه را به سیاووش رساند. از خواندن نامه سیاووش به یک روی شاد و به یک روی ناشاد گشت، زیرا می بایست دشمن را دوست گرفت، اما از دشمن به جز دشمنی نشاید چشم داشت. سیاووش به پدرش نامه نوشت و این رازها را برای او گشاد. بهرام را پیش خواند و سپاه به او سپرد و خود سوی جیهون لشکر کشید. در این میان طوس و بلخ در آمد. به او سخنهای تلخ گفتند که پور کاووس شاه نزد سالار تورانشاه روان است. او زود به درگاه کاووس شتافت. در این هنگام چون به افراسیاب آگاهی آمد که از آن روی آب سیاووش می آید، بفرمود تا او را بپذیرند. پیران به استقبال سیاووش آمد. سیاووش به جنگ تیز شد، اما پیران با نرمی و مهربانی سر و پای سیاووش را ببوسید. از مهربانی سیاووش را از دو چشم آب بارید. به یادش بزم زابلستان آمد که تا به کابلستان آراسته بود و هم از ایران یاد کرد و دلش بسوخت. پیران به دیدار سیاووش نگاه کرد، سه چیز را دریافت. اول آنکه گویی تخمه کیقوباد از او نجات میگیرد، دیگر اینکه گفتار نیکو دارد، سوم آنکه از چهره او به زمین مهر میبارد. سیاووش شادان شد و گفت که از مهر و وفای پیران سرفراز است
و اگر پیمان کنند او به پاداش نیکی‌های پیران آرامگاهی در این بوم بسازد، اگر نه ره کشور دیگری را بنماید. پیران گفت اگر از ایران زمین هم گذشتی از مهر افراسیاب دل مگردان، زیرا با او مرا خویشی است، هرچی دارم فدای دیدار تو باد. سیاوش از این گفته ها شاد شد و هر دو به خوردن نشستند. سیاوش پسر گشت و پیران پدر. افراسیاب چون آگهی یافت که سیاوش آمده است پیاده به استقبالش آمد. سیاوش چون افراسیاب را پیاده دید از اسب پیاده شد و پیشش دوید. یکدیگر را به بر گرفتند، چشم سری یکدیگر را بوسه دادند. افراسیاب گفت که اینک بدی در جهان خفته، نه جنگ خیزد و نه آشوب. همه تورانیان تو را بندند، من به تو پدروار مهر آوردم. سیاوش افراسیاب را آفرین کرد و سپهدار با سیاوش به تخت برنشست و به پیران گفت که کاووسی پیری اندک خرد از چنین پسر ناشکری کرده است. سپس تخت زرین پیش نهادند و سیاوش بر آن نشست. سپس او را سریخان خواندند، می خوردند و سیاوش به مستی از ایران یادش نیامد. بدین گونه 1 هفته بگذشت. و اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان گلنسا زمانی، ساربان، بازار صابیر، بیرنگ کهدامنی و کمینه. هنر نمودن سیاوش پیش افراسیاب. شبی با سیاوش چنین گفت شاه که فردا بسازیم هر دو پگاه. اباگوی و چوگان به میدان شویم، زمانی بتازیم و خندان شویم. ز هر کس شنیدم که چوگان تو، نبینند گردان به میدان تو. بدو گفت شاها انوشه بدی، همیشه ز تو دور دست بدی. همی از تو جویند شاهان هنر، که یابد به هر کار بر تو گذر. مرا روز روشن به دیدار توست، همه از تو خواهم بد و نیک جست. بدو گفت افراسیاب ای پسر، همیشه بودی شاد و پیروزگر. تو فر همایی و زیبای گاه، تو تاج کیانی و پشت سپاه. به شبگیر که از خواب برخاستند، همه روی میدان بیاراستند. همان روز گردان به میدان شدند، گرازان و با روی خندان شدند. چنین گفت پس شاه توران بدوی، که یاران گزینیم در زخم گوی. تو باشی از این روی و آن روی من، به دو نیمه هم زین نشان انجمن. سیاوش چنین گفت با شهریار، که کی باشدم دست و چوگان بکار. برابر نیارم زدن با تو گوی، به میدان هم آورد دیگر بجوی. ازیرا که همراه و یار توییم، بر این پهن میدان سوار توییم. سپهبد ز گفتار او شاد شد، سخن گفتن هر کسی باد شد. به جان و سر شاه کاووس گفت، که با من تو باشی هم آورد و جفت. هنر کن
به پیش سواران پدید، بدان تا نگویند کو بد گزید. کنند آفرین بر تو مردان من، شگفته شود روی خندان من. سیاوش بدو گفت فرمان تو راست، سواران و میدان و چوگان تو راست. سپهبد گزین کرد گلباد را، چو گرسیوز و جهن و پولاد را. چو پیران و نستیهن جنگجوی، چو هومان که برداشتی زابگوی. به نزد سیاوش فرستاد یار، چو رویین و چون شیده نامدار. دگر اندر ایمان سوار دلیر، چو ارجسپ اسپ افکن نره شیر. سیاوش چنین گفت که ای نام جوی، از ایشان که یارد شدن پیش گوی. همه یار شاهند تنها منم، نگهبان چوگان اینها منم. گریدون که فرمان دهد شهریار، بیارم از ایران به میدان سوار. مرا یار باشند در زخم گوی، بران سان که آیین بود بر دو روی. سپهبد چو بشنید از او داستان، بدان داستان گشت هم داستان. سیاوخش از ایرانیان 7 مرد گزین کرد، شایسته اندر نبرد. خروش تبیره ز میدان بخواست، همی خاک با آسمان گشت راست. از آواز سنج و دم کرنای، تو گفتی بجنبید میدان ز جای. فکندند گویی به میدان شاه، برآمد خروش دلیران به ماه. سپهدار گویی ز میدان بزد، به ابر اندر آمد چنان چون سزد. سیاوش برانگیخت اسپ نبرد، چو گوی اندر آمد نهشتش به گرد. بزد همچنان تا به میدان رسید، بران سان که از چشم شد ناپدید. بفرمود پس شهریار بلند، که گویی به نزد سیاوش برند. سیاوش بران گوی برداد بوس، برآمد خروشیدن نای و کوس. سیاوش به اسپ دگر برنشست، بینداخت آن گوی لختی ز دست. پس آنگه به چوگان بر او کار کرد، چنان شد که با ماه دیدار کرد. ز چوگان او گوی شد ناپدید، تو گفتی سپهرش همی برکشید. به میدان یکی مرد چونان نبود، کسی را چنان روی خندان نبود. از آن گوی خندان شد افراسیاب، سر نامداران برآمد ز خواب. به آواز گفتند هرگز سوار ندیدیم بر زین چنین نامدار. که نامور گفت از این سان بود، هر آن کس که با فر یزدان بود. ز خوبی و دیدار و فر و هنر، بدانم که دیدنش بیش از خبر. ز میدان به یک سو نهادند گاه، بیامد نشست از بر گاه شاه. سیاوخش بنشست با او به تخت، به دیدار او شاه شد شاد سخت. به لشکر چنین گفت پس نامجوی، که اکنون شما راست میدان و گوی. همی ساختند آن 2 لشکر نبرد، همی تا برآمد به خورشید گرد. از این سوی و زان سوی با گفتگوی، همان آن از این از آن برد گوی.
چو ترکان به تندی بیاراستند، همی بردن گوی را خواستند. ربودند ایرانیان گوی پیش، بماندند ترکان ز کردار خویش. سیاوش غمی گشت از ایرانیان، سخن گفت بر پهلوانی زبان. که میدان بازی است یا کار زار، بر این بخشش و گردش روزگار. چو میدان سرآمد بتابید روی، به ترکان سپارید یک باره گوی. سواران عنانها بکردند نرم، نکردند از آن پس کسی اسب گرم. یکی گوی ترکان بینداختند، کز انداختند سر برافراختند. سپهدار ترکان چو آوا شنود، بدانست کان پهلوانی چه بود. چنین گفت پس شاه توران سپاه، که گفته است با من یکی نیک خواه. که او را به گیتی کسی نیست جفت، به تیر و کمان و بر و یال و سفت. سیاوش چو گفتار مهتر شنید، ز قربان کمان کیی برکشید. سپهبد کمان خواست تا بنگرد، یکی برگراید که فرمان برد. کمان را نگه کرد خیره بماند، بسی آفرین کیانی بخواند. به گرسیوز تیغ زن داد مه، که خانه بمال و برآور به زه. بکوشید تا بر زه آرد کمان، نیامد به زه خیره شد بدگمان. از او شاه بستد به زانو نشست، بمالید خانه کمان را به دست. به زه کرد خندان چنین گفت شاه، توان زد از این تیر بر چرخ و ماه. مرا نیز روز جوانی کمان چنین بود و اکنون دگر شد زمان. به ایران و توران کسی این را به چنگ، نیارد گرفتن به هنگام جنگ. مگر پهلوان رستم پیلتن، که سازد همی رزم با اهرمن. بر و یال و کتف سیاوش جز این، نخواهد همی نیز بر پشت زین. نشانه نهادند بر اسپ ریز، سیاوش نکرد ایچ با کس مکیز. نشست از بر بادپایی چو دیو، بیفشرد ران و برآمد غریو. یکی تیر زد بر میان نشان، نهاده بر او چشم گردن کشان. خدنگی دگر باره هم چار پر، به چرخ اندرون راند و بگشاد بر. نشانه دوباره به یک تاختن، مغربل ببود اندر انداختن. عنان را بپیچید بر دست راست، بزد بار دیگر بر آن سان که خواست. کمان را به زه بر به بازو فکند، بیامد بر شهریار بلند. فرود آمد و شاه بر پای خواست، هنر گفت بر گوهرت برگواست. و آن جایگه سوی کاخ بلند، برفتند شادان دل و ارجمند. نشستند و خانه می آراستند، سزاوار رامشگران خواستند. می چند خوردند و گشتند شاد، به نام سیاوش گرفتند یاد. بخوان بر یکی خلعت آراست شاه، ز اسپ و ستام و ز تخت و کلاه. همان پوشش از جامه نابرید، که اندر جهان آنچنان کس ندید. ز دینار و از بدرهای درم، ز یاقوت و پیروزه از بیش و کم. پرستار چندین و چندین غلام، یکی پر ز یاقوت
رخشنده جام. بفرمود تا خواسته بشمرند، همه سوی کاخ سیاوش برند. ز هر کش به توران زمین خویش بود، ورا مهربانی بدو بیش بود. بگفتش یکایک همه خواسته، بیارند و خوانهای آراسته. چنین گفت آنگه به لشکر همه، که باشید او را به جمله رمه. رفتن افراسیاب و سیاووش به شکار. بدان شاهزاده چنین گفت شاه، که یک روز با من به نخچیرگاه بیا، تا که دل شاد و خرم کنیم، روان را به نخچیر بیغم کنیم. بدو گفت هرگه که رای آیدت، بدان سو که دل رهنمای آیدت. برفتند روزی به نخچیرگاه، همی رفت با باز و با یوز شاه. سپاه زهر گونه با او برفت، از ایران و توران به نخچیر تفت. سیاووش به دشت اندرون گور دید، چو باد از میان سپه بردمید. سبک شد اینان و گران شد رکاب، همه تاخت اندر فراز و نشیب. یکی را به شمشیر زد بر دو نیم، دو دستش ترازو شد و گور سیم. با یک جوز یک سو گرانتر نبود، نظاره شد آن لشکر و شاه زود. بگفتند یک سر همه انجمن، که اینت سرافراز و شمشیر زن. و آواز گفتند با یکدیگر، که ما را بد آمد از ایران بسر. نبرد سران اندر آمد بننگ، سزدگر بسازیم با شاه جنگ. بغار و بکوه و بهامون بتاخت، به شمشیر و تیر و به نیزه بساخت. به هر جایگه بر یکی توده کرد، سپه را به نخچیر آسوده کرد. وزان جایگه سوی ایوان شاه، همه شاد دل برگرفتند راه. سپه بود چه شادان بودی چه دژم، بجز با سیاووش نبودی به هم. ز جهن و ز گرسیوز و هر که بود، به کس راز نگشاد و شادان نبود. مگر با سیاووش بودی روز و شب، از او برگشادی به خنده دو لب. بر این گونه یک سال بگذاشتند، غم و شادمانی به هم داشتند.
به زنی دادن پیران دختر خود را به سیاوش. سیاوش یکی روز و پیران به هم نشستند و گفتند بر بیش و کم. بدو گفت پیران که از این بوم و بر چنانی که باشد کسی برگذر. از این مهربانی که بر توست شاه، به نام تو خسبد به آرامگاه. چنان دان که خورم بهارش تویی، نگارش تویی، غمگسارش تویی. بزرگی و فرزندی کاووس شاه، سر از بس هنرها کشیده به ما. پدر پیر گشت و تو بر نادلی، نگر تازه تاجی کی نکسلی. به ایران و توران توی شهریار، زی شاهان یکی پرهنر یادگار. نبینند پیوسته خون کسی، کجا داردی مهر بر تو بسی. زی توران سزاوار و همباز تو، نیابم کسی نیز دمساز تو. برادر نداری نه خواهر نه زن، تو شاخی گلی بر کناری چمن. یکی زن نگه کن سزاوار خیش، از ایران بینه درد و تیمار خیش. پس از مرگ کاووس ایران تو راست، همان تاج و تختی دلیران تو راست. پسی پرده شهریار جهان، 3 ماه است با زیور اندر نهان. که گر ماه را دیده بودی براه، از ایشان نبرداشتی دیده ماه. 3 اندر شبستان گر سیوزند، که از مام و از باب با پروزند. نبیره فریدون و پیوندی شاه، که هم تاج دارند و هم جایگاه. پسی پرده من 4 خورد، چو باید تو را بنده باید شمرد. از ایشان جریره است مهتر به سال، که از خوب رویان ندارد همال. اگر رای باشد تو را بنده است، به پیشی تو اندر پرستنده است. سیاوش بدو گفت دارم سپاس، مرا همچو فرزند خود می شناس. ز خوبان جریره مرا در خور است، که پیوندم از خان تو بهتر است. مرا او بود نازش جان و تن، نخواهم جز او کس از این انجمن. سپاس نهادی از این بر سرم، که تا زنده‌ام حق آن نسپرم. چو پیران ز نزد سیاوش برفت، به نزدیک گلشهر تازید تفت. بدو گفت کار جریره بساز، به فر سیاوخش گردن فراز. چگونه نباشیم امروز شاد، که داماد ما شد نبیره قباد. بیاورد گلشهر دخترش را، نهاد از بری تارک افسرش را. به دیبا و دینار و زر و درم، به رنگ و به بوی و به بیش و به کم. بیاراست او را چو خرم بهار، فرستاد نزدیکی شهریار. مر او را بپیوست با شاهی نو، نشاند از بری گاه چون ماهی نو. ندانست کس گنج او را شمار، همان تختی زرینی گوهرنگار. سیاوش چو روی جریره بدید، خوش آمد خندید و شادی گزید.
همی بود با او شب و روز شاد، نیامد ز کاووس بر دیلش یاد. بر این نیز چندی بگردید چرخ، سیاوخش را بود ز هر کار برخ. ورا هر زمان پیش افراسیاب، فزونتر بودی حشمت و جاه و آب. سخن گفتن پیران با سیاوش از فرنگیس. یکی روز پیران پرهیزکار سیاوخش را گفت که شهریار، تو دانی که سالار توران سپاه ز اوج فلک برفرازد کلاه. شب و روز روشن روانش تویی، دل و جان و هوش و توانش تویی. چو با او تو پیوسته خون شوی، از این پایه هر دم به افزون شوی. اگر چند فرزند من خویش توست، مرا غم ز بهر کم و بیش توست. اگرچه جریر است پیراسته، از این انجمن مر تو را خواسته. ولیکن تو را آن سزاوارتر، که از دامن شاه جوی گوهر. فرنگیس بهتر ز خوبان اوی، نبینی بگیتی چنان روی و موی. به بالا زی سروی سهی برتر است، زی مشکی سیاه بر سرش افسر است. هنرها و دانش ز دیدار بیش، خرد را پرستار دارد به پیش. زی افراسیاب بر بخواهی رواست، چنان بود به کشمیر و کابل کجاست. شود شاهی پرمایه پیوندی تو، درخشان شود فر و اورندی تو. چو فرماندهی من میگویم بدوی، بجویم بدین نزد او آبروی. سیاوش به پیران نگه کرد و گفت، که فرمان یزدان نشاید نهفت. اگر آسمانی چنین است رای، کسی را براز فلک نیست پای. مگر من به ایران نخواهم رسید، نخواهم همه روی کاووس دید. چو دستان که پروردگار من است، تهمتن که خرم بهار من است. چو بهرام و چون زنگه شاوران، چو گیو و چو شاپور و کنداوران. چو از روی ایشان بباید برید، به توران همی خانه باید گزید. بدین باش و این کد خدای بساز، مگو این سخن با زمین جز براز. همی گفت و مژگان پر از آب کرد، همی برزدن در میان باد سر. بدو گفت پیران که با روزگار، بسازد خرد یافته مرد کار. نیا بگذر تو ز گردان سپیر، کزوی است پاداش و پرخاش و میر. به ایران اگر دوستان داشتی، به یزدان سپردی و بگذاشتی. نشست و نشانت کنون ایدر است، سر تخت ایران به بند اندر است.
گفتن پیران با افراسیاب. بگفتین و برخاست از پیش اوی، چو آگاه شد از کم و بیش اوی. به شادی بیامد به درگاه شاه، فرود آمد و برگشادند راه. همی بود در پیش او یک زمان، بدو گفت سالار نیکی گمان. که چندین چه باشی به پیشم به پای، چه خواهی ز گیتی چه آمد رای. سپاه و زر و گنج من پیش توست، مرا سودمندی به کم بیش توست. کسی کو به زندان و بند من است، گشادنش درد و گزند من است. ز خشم و ز بند من آزاد گشت، ز بهر تو پیکار من باد گشت. ز بسیار و اندک چه خواهی بخواه، ز تیغ و ز مهر و ز تخت و کلاه. خردمند پاسخ چنین داد باز، که از تو مبادا جهان بی نیاز. مرا حاجت از خواهش خیش نیست، کس از مهتران تو درویش نیست. مرا خواسته هست و گنج و سپاه، به بخت تو هم تیغ و هم تاج و گاه. ز بهر سیاوش پیامی دراز، رسانم به گوش سپهبد براز. مرا گفت با شاه توران بگوی، که من شاددل گشتم و نامجوی. بپروردیم چون پدر در کنار، همی شادی آورد بختم به بار. کنون همچنین کت خدایی بساز، به نیک و بد از تو نیم بی نیاز. پس پرده تو یکی دختر است، که ایوان و تخت مرا در خور است. فرنگیز خواند ورا مادرش، شوم شاد اگر باشم اندر خورش. پراندیشه شد جان افراسیاب، چنین گفت با دیده کرده پرآب. که من راندم پیش از این داستان، نبودی بر این گفته هم داستان. چنین گفت با من یکی هوشمند، که جانش خرد بود و رایش بلند. که ای دایه بچه شیر نر، چه رنجی که هم جان نیاری ببر. بکوشی و او را کنی پرهنر، تو بی بر شوی چون وی آید ببر. نخستین که آیدش نیروی جنگ، همان پروراننده آرد به چنگ. و دیگر که از پیش کنداوران، ز کار ستاره شمر موبدان. شمار ستاره به پیش پدر، از این رانده بودند سر تا بسر. که از تخمه تور و از کیقباد، یکی شاه سر برزند پر ز داد. مرا با نبیره شگفتی بسی، نمودی همه کار دیده کسی. سر و گنج و تخت و سپاه مرا، همان کشور و بوم و گاه مرا. شود از نبیره سراسر تباه، ز دستش نیابم به گیتی پناه. بگیرد همه سر به سر کشورم، ز کارش بد آید همی بر سرم. کنون باورم شد که او این بگفت، که گردون گردان چه دارد نهفت. از این دو نژاده یکی شهریار، بیاید بگیرد جهان در کنار. به توران نماند بر و بوم و رست، ز تخت من اندازه گیرد نخست. چرا کشت باید درختی به دست،
که بارش بود زهر و برگش کبست، ز کاووس و از تخم افراسیاب، چو آتش بود تیز یا موج آب. ندانم به ایران گراید به میر، وگر سوی توران کند پاکچیر. چرا بر گمان زهر باید چشید، دم مار خیره نباید گزید. بدارمش چندان که ایدر بود، مرا او به جای برادر بود. چو زیدر کند سوی ایران گذر، به خوبی بیارایم او را سفر. فرستم به نیکی به نزد پدر، چنان چون پسندد همه دادگر. بدو گفت پیران که ای شهریار، دلت را بدین کار رنجم مدار. به گفت ستاره شمر مگرویچ، خرد گیر و کار سیاوش بسیچ. کسی که از نژاد سیاوش بود، خردمند و بیدار و خاموش بود. از این دو نژاده یکی تاجور، بیاید برآرد به خورشید سر. به ایران و توران بود شهریار، دو کشور برآساید از کارزار. ز تخم فریدون و از کیقباد، فروزنده تر زین نباشد نژاد. وگر خود جز این راز دارد سپهر، نیفزایدش هم به اندیشه مهر. بخواهد بودن بیگمان بودنی، نکاهد به پرهیز افزودنی. نگه کن که این کار فرخ بود، ز بخت آنچه پرسی تو پاسخ بود. به پیران چنین گفت پس شهریار، که رای تو بر بد نیاید به کار. به فرمان و رای تو کردم سخن، تو شو هرچه خواهی به خوبی بکن. دوتا گشت پیران و بردش نماز، بسی آفرین کرد و برگشت باز. به نزد سیاوش خرامید زود، برو برشمرد آن کجا رفته بود. نشستند شادان همه شب به هم، به باده بشستند جان را ز غم. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.